همه جا به بهانه تو که مگر برسم در خواب. همه جا دنبال تو میگردم، همه جا دنبال تو میگردم که تویی درمان همه دردم. حالا یا ابا صالح، یا ابا صالح مددی مولا، یا وسیع الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي یا ابن رسول الله. صدا زد بابا عینم میال عباس، حالا دستشو بیار بالا به اون لحظه ابی عبدالله امام زمان تو صدا بزن. همه دوست دارم با همه وجودشون بگم یا ابن يا سادتي ومبالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله. يا حرام گوشه ای باز لا نمیخواهم، روی پرهای من بزن مهری